پیشبینی بازار یکی از مهمترین ساختارهای شناخت تئوریک بازار هست و جنبه‌ها و پایه‌های اساسی برای عملکرد حرفه‌ای افراد تو این سیستم هست. در واقع ما می‌خوام در رابطه با ساختاری و روش‌هایی صحبت بکنیم که کمک می‌کنه به شما که بتونید آینده بازار رو پیش بینی بکنید. عرضم حضور شما چند تا مورد اینجا هست که من خدمتتون باید توضیح بدم. یکی از اون موارد پیش بینی هست. پیش بینی یعنی چی؟ پیش بینی در ساده ترین نوع خودش این هستش که ما برای مواردی که به وجود دارن میان و از حوزه اختیار ما خارج هستن ساختارها و راهکارهایی را پیشنهاد بکنیم و داشته باشیم که اگر به اونها برخورد کردیم بتونیم واکنش و عکس‌العمل مناسبی برای اون انجام بدیم. مثال بگم خدمتون، بیمه کردن یک نوع پیش بینی است. پیش بینی میکنم که اگر همچین اتفاق افتاد ما به ازاش خودم رو تامین کرده باشم. یا فرضاً من اگر راهی مسافرتی هستم که توی این مسافرت احتمال داده میشه که برف بیاد، راحت ترین چیزی که کاری که میشه انجام داد از دیدگاه پیش بینی کردن هستش که من یک زنجیره چرخ پشت ماشینم داشته باشم که در صورتی که برف و بارون اومد بتونم از اون زنجیره چرخ استفاده بکنم و امنیت خودم رو تامین بکنم. پیش بینی یعنی این. شما با توجه به ساختارهایی که وجود دارد و اینکه توانایی اعمال نفوذ در بازاری به این وسعت وجود نداره به اون صورت، این هستش که من مجبورم پیش بینی انجام بدم و نمیتوانم یک راهکار 100% مشخص داشته باشم. اینجا است که با پدیده شما روبرو میشید تحت عنوان احتمال، که اگر من احتمال کاری خودم رو بالا ببرم و راهکارهایی رو انتخاب بکنم که فرضاً احتمال 80% و در ازای احتمال 20% داشته باشم، من میتونم تاجر موفقی در خرید و فروش هم باشم. اینجا هستش که ما با روش‌های نوینی آشنا میشیم. پس ما باید ریسک کار خودمون رو کنترل بکنیم با پیش‌بینی‌های لازمه. مدیریت کار و سرمایه خودمون رو باید انجام بدیم مجدد با پیش‌بینی‌های لازمه و احتمالاتی رو در نظر بگیریم که شدن اونها بیش از نشدنشون باشه. در واقع شما با کسی روبرو هستید به اسم ریوارد یا اون درآمد شما در صورت و ریسک یا میزان در واقع خطرپذیری شما به عنوان در مخرج کسب که هرچی این کسب بزرگتر هست، یعنی ریسک شما کوچکتر و درآمدتون بزرگتر باشه، احتمال وقوع اون چیه؟ کمتر هست. اگر بخوام درآمد بسیار زیادی ولی با ریسک خیلی کم داشته باشیم احتمالش میفته و بالعکس اگر ریسک خیلی زیادی بکنه و کسب کوچیک بشه احتمالش زیاد هستش که من آسیب ببینم. اینجا هست که ما پیش بینی لازم و ما به ازای درآمدمون به ریسک در ازای در واقع احتمال انجام میدیم. توضیح کوچکی خدمتتون میدم در واقع ریسک یا خطر در واقع این هست: زیان بالقوه است که بالفعل نشده، که البته ما باید این زیان بالقوه رو عدد و رقم روش بذاریم که بعداً در این مورد خدمتتون توضیح خواهم داد. چنانچه عدد و رقم ما بتونیم در بیاریم و مطابق آمار و احتمالات کارمون رو انجام بدیم، ما تاجر موفقی خواهیم بود. در واقع تجارت‌های نوین با استفاده از علوم ریاضی، احتمالات و حتی هنر و روانشناسی کمک میکنه که ما تجارت رو از دیدگاه سنتی خودش خارج بکنیم و به دیدگاه نوین و بسیار حرفه‌ای بیاریمش. اینجا هستش که تجار و تاجران موفق جدید تاجرانی هستن که اطلاعات رو خوب پردازش میکنن و با پردازش صحیح و بهینه این اطلاعات و به موقع شما میتونید به یکی از این تجار موفق تبدیل شین که به سری برنامه‌های ما در راستای انجام این کار و این عملیات هست. توضیح قبل از اون خدمتتون بدم. برای اینکه من بتونم تحلیلی رو نسبت یا پیشبینی مناسبی با احتمال بالا رو داشته باشم، باید قبل از هر چیزی علم خودم رو در این راه افزایش بدم. میخوام در رابطه با انواع تحلیل در بازارها
و تجارت خدمتتون صحبت بکنم. تحلیل. ما دارای دو گونه تحلیل در بازار هستیم. اولین نوع تحلیل در واقع تحلیل فاندامنتال یا بنیادی است. تحلیلی که به ریشه ها مربوط میشه. اگر من ریشه رو بررسی بکنم، علت رو بررسی بکنم، من یک بنیادگرا در رشته در واقع تحلیل یا یک فاندامنتالیست هستم. مثال بگم خدمتون، هوا گرم شده، پس قیمت نفت کاهش پیدا میکنه، یا اتفاق دیگری افتاده که منجر میشه به چیز دیگری، به صورت کالای دیگری افزایش قیمت پیدا بکنه. اینجا هستش که شما با ریشه ها مربوط میشید. اینجا هستش که شما ریشه ها رو دارید تحلیل میکنید. چنانچه علت رو بدونم، من یک فاندامنتالیست هستم. طبق تعریف تحلیل فاندامنتال برآورده. تحلیل فاندامنتال عبارت است از برآورده ارزش ذاتی به ارزش واقعی یک کالا یا یک شاخص. یعنی چی؟ مثال بگم خدمتتون. اگر کالایی مثل گندم در شرایط فعلی دارای قیمتی 2 برابر قیمت تموم شده اون هست، یعنی اینکه قیمت تموم شده کشت و درو کردن و جمع‌آوری گندم مبلغی مثلا 1000 واحد باشه و الان قیمتش 2000 واحده، یعنی اینکه ارزش ذاتیش نزدیک به 1000 واحد هست و ارزش واقعیش نزدیک به 2000 واحده. بر اساس تحلیل فاندامنتال یا بنیادی این دوتا باید به مرور به همدیگه نزدیک بشن و این به ما راهکاری برای پیشبینی در واقع قیمت ها میده. زمینه‌های مختلفی تحلیل در واقع فاندامنتال یا بنیادی داره که این راهکارها رو در برنامه‌های بعد خدمتون عرض خواهم کرد، ولی یکی از مهمترین اونها در واقع تئوریایی هست که تو این راستا وجود داره. تحلیل اخبار هست، هرچند که تحلیل بنیادی به تنهایی تحلیل اخبار و داده‌های خبری نیست، بلکه شاخص‌های گوناگونی در کنار یکدیگر قرار می‌گیرن که تحلیل بنیادی رو فراهم می‌کنن. در واقع شما به عنوان یک فاندامنتالیست باید با گوشتون بشنوید، اطلاعات رو و علت‌ها رو جمع‌آوری بکنید و مطابق اونها ارزش واقعی و ارزش ذاتیشون رو به دست بیارید. شما یک فاندامنتالیست خواهید بود. نوع دوم تحلیل در واقع تحلیل تکنیکال هست. تحلیل تکنیکال یا تحلیل فنی در واقع نوع دیگری از داده هاست. تحلیل هستش که بر روی داده ها و اطلاعات موجود در بازار انجام میشه. من توضیح بیشتری در رابطه با این موضوع خدمتون باید بدم تا مشخص بشه که دقیقاً تحلیل فنی چیست. تحلیل فنی در تعریف عبارت است از تحلیل معلول ها، یعنی هر اون چیزی که اتفاق افتاده و من روی اون بررسی انجام میدم یک تحلیل تکنیکاله. تحلیل تکنیکال یا تحلیل فنی بر روی نتیجه اعمال اتفاق میفته. فرضاً قیمت که عادلانه ترین برآیند نیروهای بازار است، یعنی جایی است که ارزش واقعی یک کالا یا شاخص در اونجا مشخص میشه، داده من هست. در واقع من در تحلیل های تجاری من قیمت رو ما به ازای زمان تحلیل میکنم. فراموش نشه قیمت ما به ازای زمان که مهمترین پارامتر موجود هست. در تحلیل های فنی شما کاری به علت ها ندارید، فقط معلول ها رو میبینید. مثال میگم، من میام تحلیل انجام میدم، میبینم قیمت فرضاً مس داره تو بازار افزایش پیدا میکنه. برآورد من این هستش که قیمت مس باز هم افزایش خواهد داشت. این تحلیل فنی است. ولی قبل از اون که ما بخوایم تحلیلی رو انجام بدیم باید تحلیل ما علمی باشه، همونجوری که از اسمش مشخص هست فنی است، یعنی اینکه داخلش ریاضیات، اعداد و ارقام به کار میره. یک پدیده علمی چیست؟ پدیده علمی چه پدیده است؟ در واقع پدیده علمی پدیده است که قابل تکرار و
اندازه‌گیری باشه. وقتی که پدیده‌ای رو بتونید تکرارش بکنید و بعد روش عدد و رقم بذارید، خطکش بذارید و اون رو اندازه بزنید، اون یک پدیده علمی است. برای اینکه من بتونم این عملیات رو انجام بدم در ساختار تحلیل فنی، این مقوله برای من مطرح میشه که عدد و رقم من کدوم است. مشخص است عدد و رقم من قیمت ما به ازای زمانه. در واقع یک چارتی دارم که روی اون میتونم تحلیل ما انجام بدم. چارتی دارای دو محور که محور عمودی اون قیمت یا پرایس هست و قیمت و محور افقی اون محور زمان هستش و منحنی که اونجا به دست میاد منحنی قیمت در طول زمان هستش. ولی برای اینکه بتونم تکرارش بکنم، در واقع فلسفه اینجا وجود داره که گفته میشه تاریخ تکرار میشه. تاریخ چنانچه تکرار بشه و بشه اون رو تحلیل کرد، تاریخ یک مقوله علمی است و اگر نشه اون رو تحلیل کرد یک داستانه. خب با فرض اینکه تاریخ تکرار میشه و این ساختارهایی که در فرضاً چند هزار سال پیش وجود داشته، در چند سال پیش وجود داشته، در حال هم وجود داره، با این تکرار و این فلسفه من میتونم در واقع به راهکاری برسم در تحلیل تکنیکال که به من اجازه بده با عدد و ارقام آن چیزی را که در گذشته اتفاق افتاده است را به روز بکشم و مطابق اون برای آینده پیش بینی بکنم. چنانچه فلان شکل در بازار به وقوع پیوسته و این شکل در طول تاریخ بارها و بارها تکرار شده، اگر اون شکل رو من استخراج بکنم و الانم در آستانه تشکیل اون باشم، یعنی اینکه من به تدریج دارم پیشبینی مناسبی از طریق افزایش یا کاهش قیمت خدمت در واقع تحلیلگران خواهم داد. این در واقع تحلیل تکنیکال یا فنی است. امیدوارم که توانسته باشم تفاوت تحلیل فنی علت‌ها رو و تحلیل بنیادی علت‌ها رو و تحلیل در واقع فنی معلوم‌ها رو خدمتون داده باشم. مثالی بزنم، چنانچه این مدادی که پلوی من هست باش به روی میز ضربه بزنم، شما صدایی رو میشنوید. این صدا ناشی از چیست؟ ناشی از برخورد مداد به میزه. علت چیست؟ در واقع مداد است که توسط دست من به میز ضربه میزنه. معلول چیست؟ صداست. این یک تحلیل بنیادی است که در ادامه چه اتفاق خواهد افتاد. حال اگر من همین ضربه رو به زیر میز بزنم، چه میشنوید؟ همون صدا، ولی علت رو نمیدونید. این یک تحلیل فنی یا تکنیکاله. چنانچه شما علت رو بدونید و اون رو بررسی بکنید، در واقع تحلیلگر بنیادی، و اگر فقط معلول یا همون صدا رو بشنوید و بر اساس اون تحلیل خودتون انجام بدید، شما یک تحلیلگر فنی یا تکنیکالیست هستید. مقوله رو که ما در آستانه شروع هستیم تحلیل در واقع فنی است که در ادامه انواع روش‌های فنی رو خدمتتون توضیح میدم، انواع روش‌های تحلیل رو خدمتتون توضیح میدم، انواع روش‌های دقیق تر کردن اونها رو خدمتتون توضیح میدم و سعی میکنم که ابزارها یا جعبه ابزار مناسبی رو در اختیار شما قرار بدم جهت تحلیل و پیشبینی تجارت خودتون. اینکه شما بدونید فرضاً قرار است که آهن افزایش قیمت یا کاهش قیمت داشته باشه، شما به عنوان یک تاجر آهن یا یک تولید کننده آهن میتونید برآورد مناسبی از عرضه محصولات خودتون و یا عدم عرضه اون و یا بالعکس نوع تجارت خودتون در واقع داشته باشید و سود بهینه‌ای رو ببرید و خدمات مناسب‌تری رو به جامعه خودتون عرضه بکنید. بعد از اون تحلیل‌های بنیادی، انواع روش‌های تحلیل بنیادی، ساختارها، زیر ساختارها و شکل تحلیل اونها رو خدمتتون عرض خواهیم کرد و در ادامه پلی بین تحلیلگران فنی و تحلیلگران بنیادی خواهیم زد
یا فاندا تکنیکال رو خدمتتون عرض خواهیم کرد که چگونه میتونید از ترکیب این دوتا روش بهینه استفاده بکنید از روش‌های موجود در بازار.